قرمز منصور از رو صفحه دیگه اومدن
آقا بیا این طرف بازار استانبول کباب خوشمزه. مینیاتور میشه نگاه کن. چه آهنگی تو بودی؟ آهنگ همبرگر داغ سوغاتی بگوش زد خیلی خوب. گفتش همدیگه قشنگ بپسید. قرمز منصور یه نه یکیش عمل بده یه دونه با بیاره رو ندیگه خرجی رو نیست.
Eyvah! Baba yenge sesleri düzenli. Right. میخوای بری؟